علی کریمی عزیز، یکی از چهره‌های بسیار محبوب کشورمون. ممنونم. خیلی خوشحالم علی جان که باهات اینجا هستم. خودم به شخصه خیلی دوستت دارم به خاطر اینکه واقعا انسان شریفی هستی، آدم مخلصی هستی و مرسی از این همصحبتیت. ممنونم. مرسی ماکس عزیز، ممنونم که این وقت رو به من دادین و سلام عرض میکنم خدمت تمام بینندگان عزیز. علی جان، تاریخچه زندگی تو نه تنها همه میدونن، همه دوست دارن و احساس میکنم به عنوان یک فوتبالیست، یک بازیکن، هر رویایی که یک بازیکن میتونه داشته باشه تو زندگیت به دست آوردی. توی قاره آسیا بهترین بازیکن انتخاب شدی، توی اروپا برای یکی از بهترین تیم‌ها بازی کردی، تو بازی دومت بهترین بازیکن هفته اعلام شدی. خب اینا یک دستاوردهای بسیار زیباییه، ولی امروز صحبتمون راجع به فوتبال نیست و واقعا اصل مطلب اینه که چی شد که اینجایی؟ خیلی سخت بود، یه شرایطی برای من به وجود اومد که دیگه شرایط زندگی کردن توی ایران خیلی واسم سخت شده بود. خودم به شخصه به چشم یه تبعید نگاه میکنم الان. شاید میگم برای خیلی از ایرانی‌ها این اتفاق افتاده باشه، ولی برای من توی این 4-5 ماه اخیر این اتفاق افتاده. در دبی که بودی تهدید به مرگ شدی، خانوادت این همه زیر فشار بود. در یه همچین شرایط بسیار سختی شما چجور از دبی خارج شدی؟ والا خیلی جالبه، میگم این واقعا یه داستان عجیب غریبی داره. این سر فرصت باید درباره‌اش صحبت بشه و انشالله میگم توی مصاحبات بعدی مفصل درباره این قضیه صحبت میکنم. واقعا مثلا فکرشو نمیکردم که چنین اتفاقاتی بیفته. خب اومدیم نزدیک فکر میکنم 4-5 ماه هم بودش که اونجا اقامت داشتیم. دخترم مدرسه میرفت و همه چیز شرایط خوبی بود. تا این اتفاقاتی که الان دیگه همه دنیا دربارش خبر دارن و اطلاع دارن افتاد و بعد از یه مدتی من احساسم این بود با توجه به خبرهایی که بهم میرسید از طریق دوستان این ور اون ور، بالاخره مطبوعات، رسانه‌ها، رسیدم که یه ذره احساس کردم که شرایط امنیت خودم و خانواده‌ام زیاد اونجا مهیا نیستش و تصمیم گرفتیم که دوباره یه مهاجرت دیگه انجام بدیم و این شدش که دیگه الانی که الان اینجا هستم در خدمت شما، دیگه فعلا برای مدت کوتاهی که از دبی خارج شدم. علی، میشه در مورد تهدیدهای مستقیمی که به شما شده راجع به اونا صحبت بکنی و برای مردم توضیح بدی؟ هرچند خب خیلیاشون مردم در جریان هستن، ولی خب برای اولین بار خودم دارم دربارش صحبت میکنم مستقیما. اولین تهدیدی که اتفاق افتاد بعد از چند روز که از این قضایا گذشت، از طریق خانواده درجه یکم به گوشمون رسوندن که حتی با این لنک حکم تیر علی هم صادر شده و هر زمانی که بخوام میتونن این کار رو انجام بدن. بعد از چند روز که دیدن این تهدیدات افاقه نکرد یه جورایی، از طریق دوستان مشترکمون بهمون پیغام دادن که خب اتفاق دیگه ای افتاده، بعد ما حتما با علی صحبت بکنیم. داستان جدیدی که برای ما رو کردن این بودش که با توجه به اطلاعاتی که اونا گرفتن، من از الان برنامه‌ای که برای من دارن گروه مجاهدین و موساد این هستش که منو ترور کنن، بکشن و بندازن گردن جمهوری اسلامی و ما کاری که میتونیم واسه شما انجام بدیم اینه که شما برگردید ایران و اینجا براتون امن‌تره. بعد از این تهدید خبرهای دیگه ای هم که اومد این بودش که مثلا بهمون اطلاع میدادن که ما میدونیم که بچه‌تون کجا مدرسه میره، نمیدونم بچه‌هاتون کجا باشگاه میره، یا حتی خود من که ورزش میکردم کدوم باشگاه میرم تمرین میکنم، ورزش میکنم. از این اطلاعی که مثلا بخوام بگن آقا ما همه چیز شما رو در جریان هستیم، پیگیر شما هستیم و زیر نظر داریم شما رو. شخصا خودم دوست دارم ببینم چجوری طرز فکرت کار کرده که توی همچین شرایطی که حکم تیرتو میدن شما میتونی به زندگیت ادامه بدی. خب اگه بگم نترسیدم که واقعا دروغ گفتم. اینا وقتی ببین شما از سوی یه سری آدمایی که خب سابقهشون مشخص کارهایی که کردن توی این 40 و اندی سالی که به وجود اومدن، واقعا بعد یه ذره آدم استرس میگیره. ولی خب من میگم بیشتر از خودم با دوستانم که صحبت کردم، بیشتر از خودم نگران خانواده‌ام بودم.
برای همین چون ما خودمون که وقتی وارد این قضیه شدیم خب باید پیه خیلی چیزا رو به تنمون بمالیم و اصلا برام مهم نیست، ولی بیشتر چون نگران خانواده‌ام بودم باید یه کاری انجام میدادم، ولی با توجه یه ذره حواسمون رو بیشتر جمع کردیم، بیرون میرفتیم، باشگاه که میرفتیم یه ذره بیشتر حواسمون جمع بودش، ولی خدا رو شکر اتفاق خاصی برای خودم و خانواده‌ام نیفتاد. خب خدا رو شکر. ولی اینی که داری میگی یعنی بیشتر با طریق ورزش سعی میکردی این فشارهای روانی رو تخلیه کار کنی؟ من همش همین شده بودش، یعنی قبل از این داستانم ورزش، ولی بعد از اون فقط میتونستم تنها کاری که یه ذره بتونه آرومم کنم اون ورزش بوده که انجام میدادم و خب طبیعتاً ولی حس میکردم که شرایط برای خانوادم شرایط نرمالی نیستش. احساس میکردم استرس رو، چون متاسفانه به گوش خانواده‌ام هم رسیده بود این قضیه که نباید میرسید ولی خب رسیده بودش، برای همین باید همه کار میکردم که بتونم یه شرایط نرمال و یه شرایط سیفی رو برای خانواده‌ام درست میکردم، مهیا میکردم. یعنی که اینو میشنوم که واقعا تمام فکرت خانوادت بودن، یعنی اصلا به فکر خودت، یعنی اول فکرت میرفته به خانوادت و مسلما مهم این بوده که همه چی برای اونا امنیت داشته باشه. همیشه اینم آرزو میکردم مکس عزیز، من همیشه این آرزو میکردم که اگه قرار اتفاقی هم بیفته واسه من بیفته این اتفاق، چون خب من اونا اصلا در جریان، یعنی در جریان که بودن ولی اصلا توی این قضیه مقصر نبودن. یه موقعی با خدای خودش صحبت میکنه اینا، میگفتم که همیشه اگه قرار اتفاقی بیفته بذار برای خود من بیفته، چون من باعث و بانیش بودم. خدا رو شکر اینقدر روحیه قوی داری که با این مشکلات دست و پنجه نرم کردی و از تمام این به اصطلاح تجربه هایی که کردی الان این تجربات رو میتونی استفاده بکنی. یه مقدار درباره تهدیداتی که شدیم صحبت کردیم، ولی بخوایم این قضیه رو با تهدیداتی که الان مردم ایران توی این جریان توی این اعتراضات دارن اصلا قابل مقایسه نیستش. ببینید شما، ما فقط خونمون نشستیم تهدید شدیم به صورت کلامی، ولی خیلی از این جوانای ما الان توی کف خیابون دارن با باتون میجنگن، با گلوله میجنگن، گلوله جنگی، گلوله‌های ساچمه‌ای دارن میجنگن، به همون که میبینید که تا الانم خیلی هاشون متاسفانه کشته شدن، خیلی خانواده‌ها عزادار شدن. و الان به نوعی میگم، وقتی میگم خانواده، ما وقتی ایرانی هستیم یه خانواده هستیم، مخصوصا توی این اعتراضاتی که شکل گرفته، توی این اتفاقاتی که افتاده. 4-5 ماه پیش من خب ایران داشتم زندگی میکردم نورمال، اصلا فکرشم نمیکردم که مثلا یه روزی تصمیم بگیرم که بخوام خارج از ایران زندگی بکنم. شاید باورتون نشه وقتی من برای ثبت نام بچه‌م وقتی رفتم برای یه مدرسه بین‌المللی توی خود ایران که ثبت نام بکنم، برای مدیر اون مدرسه اصلا جای تعجب داشت که نه من اقامت جایی رو داشتم، نه پاسپورت یک کشور دیگه‌ای داشتم، در صورتی که همه فکر میکنن مثلا من به خاطر اون رزومه ورزشی یا بازیایی که جایی که کردم حالا توی اروپا، توی کشورهای خارج از ایران، میگم شرایط نرمالی نبودش. ما میخواستیم خیلی کارا بکنیم، برای همین همیشه تمام سرمایه گذاریامون و تمام درآمدی که از طریق همون حرفه خودم فوتبال بازی کردن داشتم همه رو توی ایران سرمایه گذاری کردم. یعنی تمام درآمدت، تمام این سالایی که کار کردی، هر چی درآوردی فقط تو ایران سرمایه گذاری کردی؟ فقط میگم شاید هیچکی باورش نشه اینا، ولی خیلی از دوستان مثلا مدیر برنامه‌هامون، حالا دوستان دیگه‌ای که حالا بالاخره در رفته‌ها خیلی بهم میگفتن، شاید میگم حالا الان به این نتیجه رسیدم اشتباه کردم. حالا اون موقع اون واقعا یه حس ناسیونالیستی غلیظی من داشتم اینا، یا تا این حد ملیگرا واقعا، یعنی مثلا خیلی هم بهم میگفتن ولی خب گوش نکردم. ما ایرانی‌ها یکی از بدیهایی داریم که یه فکر میکنم یکی از عوامل یه ذره جلوگیری از پیشرفتمون هستش همینه، دوست داریم تمام چیزها رو خودمون تجربه بکنیم، ولی خب بعضی وقتا این تجربه خیلی گرون تموم میشه واسه آدم. دقیقاً همینطوره. خونه زندگی رو فروختی، همه چیزا رو باربندی رو جمع کردی، چه اوضاع ایران در چه حاله الان برای شما؟ خب من میگم چون هنوز با اینکه تصمیم به مهاجرت گرفتم، ولی هیچ موقع این کارو نکردم که بخوام
به اصطلاح عامیانه بگم اون زندگی رو کامل همه رو از بین ببرم که بخوام بیام یه زندگی جدیدی توی خارج از کشور یا به اصطلاح خیلی عامیانه تو غربت بخوام درست بکنم. برای همین حالا یه جوری تصمیم گرفتم که حالا بیام خارج زندگی بکنم، ولی تمام کارهایی هم که ایران هستش سر جای خودش بمونه. حالا یه سری حرف و حدیثایی هم توی این قضیه درست شدش که آقا علی کریمی تمام چیزاشو فروخته و فلان و بسار و از این جور داستانا که اصلا چنین چیزی صحت نداره، همه چیزا هستش. و حالا طبیعتاً با خبرایی که همه در جریانش هستن دیگه الان اسمم به نام ماست، ولی طبیعتاً در اختیار ما نیستش. میگم ما خیلی شرایط سخت‌تر از اینم گذروندیم و خدا بزرگه، ادامه میدیم ببینیم چه اتفاقاتی این حس میفته. شما رو خیلی از مهاجرین ایرانی درک میکنن و الان احساس میکنم با اوضاعی که تو ایران هست شدت این دردها بیشتر هم هست، برای که فقط حواسمون به مشغله زندگی نیست، در ضمن ذکرمون همش ناراحت ایرانیم. حالا شما که این بار مسئولیت هم روت هست، احساس میکنم خیلی بیشتر زیر فشاری. حتی که ما سالهاست ما ایرانی‌ها خیلی هزینه داریم میدیم برای زندگی کردن، در صورتی که میگم زندگی کردن تو تمام دنیا یه زندگی نرمال حق هر کسیه، ولی ما سالهاست که داریم سنگین هزینه میدیم بابت این. ولی حالا خدا رو شکر الان هممون به یه امیدی داریم این مشکلات رو پشت سر میگذاریم و من فکر میکنم امیدوارم با هم بودن دست به دست هم بتونیم این کارا رو انجام بدیم که دیگه یه زندگی نرمال، یه حقوق شهروندی نرمال که تمام دنیا، همه آدمای تمام دنیا خیلی راحت دارن ازش استفاده میکنن، دیگه برای ما آرزو نشه. و تنها راهش هم همینه، تنها راهش اینه که مردم کنار هم باشن و برای اون که چیزی که حقشون مردم الان دارن برای حقشون دارن توی خیابون کشته میشن، دارن جوونشون رو از دست میدن، پدر مادرشون رو دارن از دست میدن، خواهر و برادرشون رو دارن از دست میدن. این چه هزینه سنگینی برای شما داره؟ هزینه ای نیست، این تنها کاریه که من میتونم در قبال این لطفی که توی این سالها، حالا این سالی که میگم زمان بازیگریمه، ولی بعد از اون سالا توی کوچه و خیابون هنوز این لطفو نسبت به من دارن و این بیشتر از همیشه منو شرمنده میکنه. برای همین این تنها کاری که الان توی این شرایطی که اتفاق افتاده فکر میکنم بتونم از این تریبونی که دارم بتونم صدای مردمم باشم. فقط همین، این که صدای مردم باشیم و ابراز همدردی بکنیم. و بازم میگم این یه شرمندگی به شرمندگی‌های دیگه برای خودم رو میگم، شخصا رو میگم، شرمنده اضافه میکنه که دیگه در این حد مثلا ما میتونیم این کارو بکنیم. وقتی میبینیم که آقا جوونای ما وسط خیابون، کف خیابون دارن مثل آب خوردن آقا کشته میشن. از حرفات که دارم گوش میکنم، عشقی که مردم بهت دادن برای شما شده احساس مسئولیت که به اونا خدمت بکنی و صدای مردم باشی. در مبنای این صحبت‌ها و این حرکتی که شما کردی چه ریسکایی برای شما هست علی جان؟ ریسکش هم واسه من فقط حالا اون تهدیداتیه که انجام میشه و بارها از روز اول، حالا نه توی این اتفاقات این 2 ماهی که به خاطر مهسای عزیز اتفاق افتاد، نه، من از قبلش هم اگه برای فلش بک بزنیم از تقریبا 1 ماه قبلش هم به خاطر ماه محرم بودش که فقط به خاطر یه استوری که آقا ما میتونیم آقا نذرایی که توی سالهای گذشته انجام دادیم الان میتونیم به من منظورم فقط این بودش که میتونیم به یه نوع دیگه این نذرامون رو ادا بکنیم. ما میتونیم تمام طول سال آقا این نذرا رو داشته باشیم، مطمئناً هم بیشتر قبول میشه. من قصد توهینی به هیچ دین و مذهب و آیینی ندارم. خب این حرف خیلی قشنگ بوده. همینه من میگم. به خاطر این حرف تهدید شدی؟ تهدید شدم آقا، نمیدونم کلی از رفیقامون رو مثلا صدا زدن. خب من میگم نزدیک 4-5 ماهی که ایران نیستم، خب طبیعتا دستشون به من نمیرسید. آقا در این حد که بگم که آقا یه سری از دوستانمون آقا صدا زدن که باشون صحبت بکنن. همیشه به حرفی که فکر میکردم، شاید خیلی حرفم من مثلا یه جایی اشتباه بوده، ولی تو اون زمانه اگه فکر میکردم یه حرفی درسته انجام میدادم که خیلی هم بابتش هزینه دادم اون موقع.
خیلی زود از تیم ملی خداحافظی، خیلی تایما توی تیم ملی نبودن. از تیم پرسپولیس آقا به خاطر یه سری مسائل گذاشتمون کنار. خیلی این تو اونایی بودش که اون موقع داریم. اینا همه بر اساس تهدید بوده. بله اینا یه مدل بودش. ببین یه سری تهدیدا، مثلا یه سری الان برای وریا غفوری رو شما ببینید. مگه میشه شما یه تیمی که قهرمان شده، تیم استقلال پارسال تو لیگ برتر قهرمان شده، خب چرا باید کاپیتان تیم یه دفعه سال بعد از تیم کنار بره؟ ببین اینا یه سری مسائلی هستش، یه تهدیداتی هست، کارهایی هستش که خیلی مثلا اون قضیه یه مسئله عامیانه داریم با پنبه سر بریدنه. حالا در مجموع برگردیم به بحث اینا که میگم این تهدیدات از زمان این اعتراضات ما شروع نشده، از قبل از اون قضیه بودش که نمیدونم والا چه جوری خواست خدا بود یه جورایی به هم وصل شد. همینو میخوام ببینم. ببین شما چرا مهاجرت کردی؟ آیا این تهدیدا باعث شد که شما مجبور شی از ایران بیای بیرون؟ تهدیدات هم ببین این یکی از دلایلش اینه. تهدید دیگه اون موقع نمیتونستن منو مستقیم تهدید کنن، ولی تهدید چیه؟ آقا ما یه پستی استوری چیزی میذاشتیم، آقا بهمون زنگ میزدن، آقا این استوری فلانه، بعدش هم همین، آقا نمیدونم آشوب ایجاد میکنه، از این جور داستانا. و گفتن که ما چند تا از این جوانایی که گرفته بودیم وقتی ازشون سوال کردیم که چرا اومدین توی خیابون و اعتراض میکنید و حالا به زعم اینا اغتشاش میکنید، برگشتن گفتن آقا ما رو حساب پستای علی کریمی میایم توی خیابون و از این جور داستانا. در جواب می‌خواستم برگردم بگم که نه، به خاطر پستای من نیستش، به خاطر آزادیشونه که اومدن کف خیابون. چون دهه 80 که الان کف خیابونه، خیلیاشون زمانی که من فوتبالم تموم شد شاید هنوز اونقدر بزرگ نشده بودن که منو مثلا شناخت کافی روی خصوصیات اخلاقی من و حالا روی حرفه من داشته باشن. علی چه تأثیر مستقیمی از پست‌های سوشال میدیایی در مردم می‌بینی؟ مقصد شاید باورت نشه، روزای اولیه مردم، اونایی که منو دنبال میکنن طبیعتاً یادشون هستش من برای اون هفته‌های اول شاید به خاطر اتفاقاتی که افتاد، اتفاقات تلخی که میافتاد، عزیزانمون رو از دست میدادیم، هر روز شاهد این بودیم که خونه یکی از عزیزانمون ریخته میشه و خانواده‌ای، در وهله اول خانواده‌اش و در وهله خانواده بزرگترش تمام مردم ایران عزادار میشدن. شاید باورتون نشه من اگه اشتباه نکنم 2 بار برای 2 روز یا 3 روز اصلا هیچ فعالیتی نداشتم، چون واقعا شرایطش رو اصلا نداشتم. تو همین شرایط ولی می اومدم کامنت هایی که میدیدم بهم این شجاعت رو دادن که بتونم دوباره فعال بشم. شاید اگه این کامنت های این دوستانی عزیزان نبوده شد من حتی توی فکر این بودم که پیجم رو دیاکتیو بکنم، غیر فعال بکنم، چون واقعا شرایطش رو نداشتم که وقتی میایم توی سوشال مدیا، توی شبکه‌های اجتماعی یه خبر بد بشنوم. واقعا دیگه اون توان نداشتم. برای همین این اون انرژی که از مردم میگرفتم، این که ما رو تنها نذارین، واقعا خیلی خیلی جمله که ما امیدمون به شماست، به امثال شماست. واقعا هم هست، همه امید ما. واقعا میگم بعضی وقتا یه دفعه میگم یه چیزایی به آدم انرژی میده. میگم اگه این صحبت شاید نبودش، ببخشید مرسی که اینقدر احساسات داری و اگه نداشتی علی کریمی نبودی. من میتونم برم خیلی راحت یه جایی بشینم زندگیمو بکنم، در حد خودم هم شرایطشو دارم که بتونم یه زندگی نرمال انجام بدم اینا. ولی وقتی این زندگی نرمال برای من زمانی ارزشمنده که بدونم همسایه‌ام، هموطنم
نمیدونم تمام مردم ایران نرمال ترین حق زندگی، قوانین شهروندی رو دارن، مشکل معیشتی و اقتصادی هم نداشته باشن. درست میگی و میگم توقع اینو داشته باشه آدم که مردمش زندگی عادی باشه، حرف خیلی منطقیه، ولی این حرفی که شما میزنی، توانی که داری برای این میدی یه چیز خیلی غیر عادیه. ما از راه دور توی سوشال میدیا میبینیم علی کریمی یه پست گذاشت فردا خونه‌شو پلم کردن. به ما از یه جایی وقتی اومده باشیم که شاید خیلی چیزا واسه ما آرزو بوده، الان یه هزینه‌اش اصلا برای من مهم نیستش، اصلا به چشم نمیاد اینا. چون میدونم آقا خیلی از ما هستن، برای اکثریت مردم کشورم، مردم ایران دارن خیلی به مراتب هزینه‌های سنگین‌تری میدن. هزینه‌ها چیه؟ هزینه اینه که آقا مثلا ساده ترین امکانات زندگی رو ندارن، خیلی بیشتر از حد نرمال زحمت بکشن، کار بکنن اینا، بعد تازم به اون چیزی هم که بازم میخوان نمیرسن و اینجوری هم هستش که طرف تازه تو بخواد اون شرایط مهیا بکنه که به اون چیزی که میخواد یه دفعه یه تغییراتی، یه قوانین جدیدی اتفاق میفته که به اون نمیرسه. مثل یه مثالی میگفتن آقا ما مثلا دنبال پراید 7 میلیون تومانی بودیم، الان اون پراید 7 میلیون تومانی شده 130 میلیون تومان. خب برای یک کسی که دنبال اون بود چقدر باید بیشتر زحمت بکشه که من فکر میکنم زحمتش هم بکشه که مردم ایران خیلی بیش از اون میگم حد نرمال دارن زحمت میکشن. خودت داری توی خارج زندگی میکنی، درسته؟ همه چیز نرماله. ببینید شما یه آدمی که کار میکنه 8 ساعت در روز کار میکنه، درسته؟ بعدش آخر هفتهشو داره، درسته؟ آقا مسافرتش هم میتونه برنامه ریزه، ولی شما مطمئن باش خیلی از مردم ما حتی که یه مسافرت ساده سالاس ندارن، یعنی شرایطش ندارن که این کارو بکنن. این حس امنیت که ما در خارج کشور داریم، بلا به اضافه به اصطلاح همین پانای کاری که شما میگی، یکی از بزرگترین هدیه‌ای که تو این کشورها وجود داره. دولت میتونه به مردم کشورش بده. احساس امن میکنی. ما البته توی شعار خیلی این امنیت رو تو مردم من توی این تو کشورمون توی شعار، توی حرف خیلی اینو دارن، ولی در صورتی که الان میبینیم با این اتفاقاتی که داره الان میفته، میبینیم توی کشور خودمون، تو کوچه و خیابون خودمون نداریم. اگه هم کسی هم بیاد اعتراضی بکنه میشه اغتشاشگر، میشه نمیدونم وطن فروش. به اصطلاح خودشون ما برای آزادی بیان آقا مثلا انقلاب کردن، ولی الان طرف میاد داره شغلشو، رسالتش که خبرنگاریه داره انجام میده، ولی 1000 تا برچسب بهش میچسبونن، تو زندانه، جاسوسی، نمیدونم آقا عوامل دشمن، نمیدونم فلان، 1000 تا بلا سرش میارن. خیلی جالبه برای من که بارا که اینجور جاها من صدا می‌کردم برای همین جور مسائل، برای یه پستی، برای یه دونه حالا استوری توی فضای مجازی، خیلی برام جالب بودش که میگفتن آقا شما اصلا سیاسی نیستی، برای چی دخالت میکنی؟ بله من آدم سیاسی نیستم، من یه آدم ورزشی بودم، ولی وقتی تمام تصمیم گیری‌های سیاسی به زندگی ما مربوط میشه، ما هم باید یه زمانی که از این حقو دارن از ما میگیرن باید اظهار نظر بکنیم. همین تصمیمات زندگی من و امثال منم به خطر انداخته. چون من آقا کسی نبودم که بخوام مثلا اهل رانتی، استفاده از رانتی باشم، نمیدونم استفاده از زد و بندی استفاده بکنم. شاید اولین باره دارم این صحبتو میکنم مردم. من بعد از فوتبالم شاید باورتون نشه، حالا نه توی این 1-2 سال آخر، شاید حدود 7-8 سال داشتم فقط عجیب میخوردم. حالا توی 1-2 سال اخیر بودش که ما وارد یه کارهای بیزینسی شدیم که اونم به لطف آقایون جلوشو گرفتن. بیلبوردو بیارن پایین، نمیدونن به شرکت بگن آقا دیگه محصولاتش تولید نشه، توزیع نشه، از توی فروشگاه‌ها جمعش بکنن اینا. چطور وقتی یه انتخاباتی میخواد همتون میاد دنبال امثال ما که فقط برای اینکه رأی جمع بکنی، بله. زنگ خونه طرفو میکنید، انقدر مزاحمش میشید که آقا بیا فلان ایونت رو شرکت کن، فلان کمپین تبلیغاتی آقا شرکت بکن که بتونه رأی جمع کنه. ولی وقتی که رأیتو میاری دیگه ما میشیم اضافه. بله. ما میشیم یه آدم عادی که حق هیچ گونه اظهار نظری برای زندگی خودمون نداریم. هر وقت که به دردشون نمیخوره به شما میگن اونجا ما تاثیرگذاریم توی سیاست. حسن من دارم توی
صفحه اینستاگرامم عذرخواهی کردم بابت حمایت از حسن روحانی که واقعا یعنی بزرگترین اشتباه زندگیم این بودش که توی این کمپین شرکت کردم و از ایشون حمایت کردم. زیرش نوشتم هنوزم هستش که من تا آخر عمرم بابت این شرمنده مردمم و از مردمم حلالیت می‌طلبم، چون واقعا اشتباه بزرگی بود. ما فکر می‌کردیم یه جایی مثلا شاید یه تغییراتی یه چیزی اتفاق بیفته، ولی دیدیم نه، هی رفته. نه خب ببین تبلیغاتی هم که میکنن بعضیا فکر میکنن شعارهایی که خب که میدن بله ممکنه این اتفاقا بیفته، ممکنه واقعا بعضی مردم بهتر بشه، این آدم شاید دیدگاهش با اون قبلیه فرق بکنه، شاید واقعا یه جرقه بزنه. حالا این یه قضیه است، شعاراشون به کنار، کاندیدای نهایی هم خیلی تاثیر داره که مثلا ما به یه جایی میرسیم که بریم بین بد و بدتر رو انتخاب بکنیم. تا اون زمانی که من تلفنم روشن بودش 6 تا ابلاغیه واسه من اومده بود، یعنی 6 تا شکایتی که رفته بودن دادسرا شکایت کرده بودن که مطمئنم که الان تعدادش بیشتر شده. این 6 تایی که من دارم به شما میگم برای تقریبا یه ماه پیشه، بحث تصرف و مصادره خونمون بودش که این اتفاق افتاد. رفتن نصف شب گذاشتن، بعدش دیدن داره یه ذره بد میشه، باستابش داره بد میشه، همون شبونم رفتن ورش داشتن. خیلی هم اومدن با من ابراز همدردی کردن همین مردم، ولی واقعا وقتی کسی داره از جونش میگذره، من دیگه اون خونه واسه من ارزشی نداره، اصلا نمیتونه داشته باشه. یه داستانایی درست کردن، یکی از نمونهش که شاید خیلی جالب باشه، ما رو ترسوندن از گروه مجاهدین. بعد از مجاهدین شدش موساد. نمیدونم اینجوریه که میگم الان که دارم این صحبت رو میگم، میدونم مردم انقدر واقعا از این حرفو شنیدن زیاد واسهشون دیگه یه چیز عادی شده و زیاد براشون جذابیتی نداره. فقط برای این میگم که درباره‌اش صحبت کرده باشیم. ببین کسی که وارد یه موضوع یه جریانی میشه، مثل همین قضیه که صحبت کردیم، مردم وارد داستانی شدن، شاید وقتی از خونه میاد بیرون اون طرف، اون پسر، اون دختر، شاید آخرین باریه که داره خانواده‌شو میبینه، حالا پدر مادر، زن و بچه است. ما برای به دست آوردن یه چیزی باید تاوان بدیم، برای به دست آوردن یه چیزی باید ریاضت بکشیم، سختی بکشیم. این هزینه دادنه همیشه بوده برای ما. حداقل من از اون زمانی که قدرت تشخیص و فهم و درک رو پیدا کردم، ما داریم این هزینه ها رو میدیم. حالا شاید کم کم شروع شده، الان دیگه تاوان شدیم. آقا دیگه تاوان بزرگتر از این که نیستش، خون جوونان و خون هموطنانم داره ریخته میشه. حقیقتش اینه که اینقدر برای ما دردناکه، برای اینکه این ویدیوها رو که میبینیم علی اینقدر بیرحمانه الان میزنن، اینقدر بدون با پررویی کامل تفنگ میگیرن شلیک میکنن. خب معلومه که این اشکی که این برمیریزه آدم زیاد. ببین همون گلوله‌های ساچمه‌ای که میزنن، ببین شما عکساشون در میاد، یه دفعه مثلا 20 تا 30 تا تو بدن یکی زدن. واقعا این شدنی نیست. من فکر می‌کنم یه آدم عادی نمیتونه این کارو بکنه. واقعا نمیشه، چون مریض روانی باشی. این واقعا این چیزا رو آدم میبینه. واقعا میگم من بارام، حالا دوباره بعد یه عذرخواهی دیگه هم بابت این بکنم، چون واقعا تو یه سری از استوریا واقعا این صحنه‌ای رو میبینم، یه کلماتی هم استفاده میکنم، واقعا کلمات شاید نرمالی نباشه اینا، ولی واقعا دیگه تو اون شرایط مردممون بدونن که من توی شدیدترین، توی عصبانی ترین لحظه خودم هستم که مجبور میشم اون کلمه رو به کار ببرم. شرایط برای هیچ کی نرمال نیست واقعا نرمالی، ولی توی اون توقعی داشته باشیم. آقا مثلا چند نفر میریزن روی یه خانوم، یه دختر، بابا این خواهر ماست، نمیدونم مادر ماست، نمیدونم آقا دختر ماست. من فکر میکنم که اگه اینایی که دارن این کارا رو انجام میدن فقط انسانیت به صورت یه نسیم از بغل اینا رد شده بود، مطمئنا این کار رو انجام نمیداد. همه این نیروها اینجوری نیستن ها. میتونم بگم بینشون کمان که خبرایی هستش که یه سری از این نیروها اصلا کار نمیکنن. خیلی فیلم‌ها منتشر شده که درگیر شدن لباس شخصی و با نیروهامون. مطمئن باشین که به خاطر همین قضیه بوده که بینشون درگیری درست شده. یکی میگفته آقا بزنیم، یکی میگفته نزنیم، که این اتفاقات افتاده. درسته؟
یه چیزی که بیشتر از این دردی رو روی دردای مردم ایران چیز میکنه اینه که جوانای ما، خواهر برادرای ما، پدر مادرای ما، بچهای ما کشته میشن ولی هیچ کدوم از اینا نمیان، اینقدر جرأتش هم ندارن بیان گردن بگیرن. برگردیم یکمی راجع به حاشیه‌ای که در مورد تو صحبت شده، تازگی‌ها، مخصوصاً راجع به شما و مهران مدیری و رو بودن شما و اصلا کلا این مثل یه داستان فیلم سینمایی میمونه. سناریو بودش. یعنی واقعاً چون اسم ایشون هم بود گفتش قضیه رو سینماییش کنه. من میخوام از زبان خود بشنویم ببینیم جریان چی بوده. یه چیزی که الان مهمه، ما توی این اوضاع احوال فقط و فقط باید با هم باشیم. ما الان غیر از نیروهای ضربت اینا که توی کف خیابون دارن مردم ما رو میزنن میکشن، لشکر سایبریشونه که تو فضای مجازی و سوشال مدیا دارن فعالیت میکنن که همین سوالی که شما کردید برمیگرده به این داستان. من آقای مهران مدیری شاید باورتون نشه، خب بالاخره جزء هنرپیشه‌های ما، بالاخره کارگردانای خوب ماست، سینمای ماست، این که شکی توش نیست، ولی شاید باورتون نشه، کسی هم باورش نشه که من تا حالا اصلا نه با ایشون تلفنی صحبت کردم نه حتی نزدیک دیدم. چند بارم دعوت کردم به برنامه‌هاشون ولی من بهشون جوابم بهشون از طریق دوستان مشترکمون این بودش که چون برنامه‌تون ضبط میشه من تو شرکت نمی‌کنم، چون احتمال 100% یه سانسوری صورت میگیره، شاید یه دفعه حرفتو کاملا عوض می‌کنه. بله درست. برای همین اصلا این بود. اصلا ما صحبتی نکردیم. من از طریق آقای فاضلی هم مدیر برنامه‌مون اطلاع رسانی هم کردیم، گفتیم اصلا چنین چیزی نبوده اینا. پس اصلا کل داستان صحت نداشته. اصلا صحت نبوده. من اصلا ما صحبت میگم تا این لحظه که الان هستیم، حالا نه اینجا توی این اتفاقات توی این شرایط، ما حتی وقتی که توی ایران هم بودیم مثلا تا حالا میگم نه از نزدیک دیدیم نه تلفنی با هم صحبت کردیم. ولی خب این برمیگرده به کدوم اون لشکر سایبری که مردم ما که الان خدا رو شکر خیلی بیهوش هستن و همین الان من میتونم یه جوری میخوام این قضیه رو روشن کنم برای همین. اگه همین الان خبر آوردن که علی کریمی رو کشتن، به نظر من اون هدفی که مردم دارن به مراتب مهمتر از علی کریمی و امثال علی کریمیه. وقتی ما یه کاری رو استارت میزنیم برای یه هدفی، بالاخره این اتفاق تلفات داریم، نمیدونم تلفات جانی داریم، مالی داریم، نمیدونم کلی امکان داره اتفاقات برای همه بیفته دیگه. ما الان تمام مردم ایران توی این قضیه درگیر هستن. زمان جنگ کلی شهید دادیم که فقط آقا یه وجب از خاکمون از بین نره، دست دشمن نیفته. خب الان هدفمون یه هدف بزرگیه برای تمام ایرانی‌ها، تمام مردم ایران، چه اونایی که توی ایران دارن زندگی میکنن چه اونایی که دارن خارج از ایران زندگی میکنن. و برای همین میگم آقا برای رسیدن به هدف باید آقا فقط تمرکز روی اون هدف بکنیم، به هم انرژی بدیم، پشت هم باشیم. بله. این وسط هم میگم یه چیزی صحبتایی هم که میشه که آقا نمیدونم اون چی گفت، این اصلا بگذریم. اینا به نظر من الان وقت گیر دادن به هم دیگه نیستش. چرا فکر کنی به هم الان گیر میدی؟ یه سریا وارد اون بازی‌های سایبری میشن، نمیتونیم بذاریم کنار. دقیقاً. وارد اون بازی میشن. ببین شما الان یکی از مثالایی که الان هستش دربارش هم صحبت نکردیم، بحث اجاره دادن پیج من بوده. اصلا هم چیزی امکان نداره کسی بتونه صفحه کسی رو اجاره بکنه، یعنی اصلا همچین اتفاقی نمیتونه بیفته توی سوشال میدیا که شما یه مدتی اجاره بکنی. حالا سپانسر میتونی بگیری، هزار مدل مختلف، تمام این بلاگرها هستن یا تمام آدمای شناخته شده دنیا دارن آقا از پیجشون استفاده تبلیغاتی میکنن ولی هیچ کدوم اجاره نمیدن. فکر میکنن آقا قضیه مثل سابقه، هر دروغی بگن دیگه نمیدن آقا نه اصلا شدنی نیستش دیگه. دروغاشون الان به نظر من ما توی یه برهه زمانی قرار گرفتیم، اینا اگه راست هم بگن مردم ما باور نمیکنن. ببین اینا توی این کار، توی انحراف ذهن پروفشنال هستن، هزینه یعنی دارن میکنن، خیلی آدمای خیلی مهارت خیلی خاصی توی این سیستم دارن. یعنی شما اگه مثلا اینو بخوای مقایسه بکنی به کشورهای دیگه شاید اینا واقعا بهترین باشن، برای اینکه تمام وقت و انرژی رو گذاشتن که چجوری مردم رو گول بزنن، حواسشون به چیزهای مختلف پرت باشه که بتونن کار خودشون انجام بدن. آقا راه حل چیه؟
فقط اتحاده، فقط اتحاد. مهم اینه که آقا مردم کشور، مردم ایرانیا به اون هدفی که دوست دارن برسن. مهم اینه. به عنوان یه شخصیت شناخته شده در ایران میخوام ازت بپرسم نظر راجع به سلبریتی ها و اشخاصی که خیلی تو ایران میشناسنشون، تریبون دارن، الان صحبت نمیکنن، شما دیدگاهت چیه؟ این دوستان فکر میکنن مثلا این آدمای سرشناس حالا تو هر حرفه‌ای که هستن توی اینا شاید اگه حرفی نمیزنن به خاطر اینه که آقا با سیستم هستن یا دارن بالاخره یه جورایی خودشونو برای اونا عزیز میکنن. ولی از نظر من از یه زاویه دیگه به این قضیه نگاه میکنم و اون اینه که چون خودم اونجا بودم میدونم برای یه سریا واقعا سخته. من خیلی از این آدما رو، نه حالا همشون 100%شون نه، ولی خیلی از این آدما میدونم آقا نگران مردمن، این اتفاقاتی که میفته طبیعتا اونام ناراحت هست از این اوضاع. ولی چون من از زاویه خودم وقتی خودم هم اونجا بودم شاید خیلی راحت مثل الان نمیتونستم صحبت بکنم، اظهار نظر بکنم. شاید یه سریو بگن آقا نه فلان، میگم بابت همون مقدارم بعد کلی جواب پس میدادم. پیجاشون رو گرفتن، نمیدونم حالا یه جورایی ممنوع خروجشون کردن، یه کاری کردن که طرف یه جورایی به اصطلاح عامیانه زبونش بند بیاد. پس من فکر میکنم مثلا درباره این قضیه صحبت نکنیم بهتر باشه و اینکه میگم بازم همون تمرکز کنیم روی هدفی که داریم و یعنی فشار نیاریم. فشار، بله همین فشار نیاریم، چون اینا میگم یه سریام این وسط همون لشکر دنبال اینجور داستانا میگردن. این اتحادی که الان بین مردم ایجاد شده بین ورزشکارا تو دنیای ورزشی چطور شکل گرفته؟ یه فرهنگ سازی عجیبی من تو این اتفاقات دیدم که قبلا که درباره اینجور مسائل صحبت میشد من میگفتم شاید این اتفاق شاید بدون اقرار بگم دهه‌ها طول بکشه بیفته. این فرهنگ سازی که اینجوری مردم الان با هم مچ شدن، با هم یکی شدن، کنار همدیگه هستن، پشت همدیگه هستن. نمونه بارزش رو مثال بزنم، این الان این اتحادی که بین هواداران باشگاه پرسپولیس و استقلال هستش. یه تیم استقلال میاد توی سوپرکاپ قهرمان میشه، بازیکن‌های پرسپولیس، کادر فنی پرسپولیس، طرفدارای پرسپولیس میان تبریک میگن، در صورتی که میگم کری که بین این دو طرفدارای این دو تا تیم بوده شاید هیچ موقع کسی فکرش نمیکرد به اینجا برسه که به تیم مقابلشون تبریک بگن و این نشان دهنده اینه که واقعا این اتحادی که صورت گرفته برای یه هدف بزرگتره. برمی‌داره خود مهدوی‌کیا قامتون جلو میره، پاس عالی موقع علی کریمی و توپی که توی دروازه قرار میگیره. چه میکنه این علی کریمی؟ پاسی رو یه اعتقادی دارم من میگم همیشه آدم باید کاری رو که میتونه انجام بده قبول بکنه، اون مسئولیتو. برای همین همیشه دوست داشتم اگه یه کاری رو قبول میکنم یا اگه قبول کنم باید به نحو احسن انجامش بدم، چون اگه اینجوری نباشه من دارم میرم جای یه کسی که میتونه اون کار رو خوب انجام بده، درست انجام بده. ببین من اگه درباره اقدام کردم برای انتخابات فدراسیون فوتبال از اول میدونستم که رأی نمیدم، فقط به خاطر اینکه جلوی سوء استفاده یه سریا رو بگیرم وارد شدم. ولی اگه 1% رأی می آوردم حداقل میتونستم این کار رو پیش ببرم، چون حرفه خودم بوده، با مدیر عاملای زیادی کار کردم، با مدیرای زیادی کار کردم، با فوتبالیستای زیادی کار کردم، با باشگاه‌های زیادی کار کردم. از همه اینا یه چیزی یاد گرفته باشم میتونستم توی این کار نسبت به قبلی‌ها یا اون کسایی که الان هستن حداقل میتونستم مثمر ثمرتر باشم. حرفت خیلی منطقیه. علی تو این رشته بزرگ شدی، باعث واقعا تأسفه که یک ملتی، یک کشوری که چقدر فوتبال رو دوست داره نمیتونه از یه همچین منبعی استفاده بکنه. یه سیستم فاسد مطمئنا نمیتونه با یه آدم سالم کار بکنه. میدونی که برای انتخابات فدراسیون باید با اطلاعات سپاه صحبت بکنی، نمیدونم با وزارت اطلاعات صحبت بکنی، با حراست وزارت ورزش صحبت بکنی.
یکی از اینایی که داشتم صحبت میکردیم جلسه داشتیم اینا خیلی برام جالب، خیلی راحت میخواست مثلا یه جورایی عامیانه بگم منو بخره. میگه چرا میپرسه چرا مربیگری رو دنبال نمی‌کنی؟ دوست نداری؟ خیلی واضح بهش گفتم نه دوست ندارم دیگه، علاقه به مربیگری ندارم. حتی اینجوری که مثلا برگردم بگن که اگه بخوای مربیگری بکنی ما میتونیم خیلی کمکت بکنیم من چون همیشه توی فوتبال هر کاری به هر جا رسیدم با تلاش خودم بوده، حمایت مردمم بوده، کلی ریاضت کشیدم تا رسیدم و هیچ موقع این اعتبارم رو به خاطر یه پست و مقام نمیفروشم. با یه ذره انعطاف پذیری شاید میتونستم رئیس فدراسیون فوتبالم بشم. و ای کاش که میشدی، برای اینکه ما واقعا احتیاج داریم، مخصوصا برای فوتبال ایران که چقدر این جوونا اون موقع دیگه من علی کریمی نبودم. ببین شما منی که برای خودم یه طرز فکری دارم، یه اصولی دارم که این اصولمو میتونم بیشتر میتونم همبازیام یا اون کسایی که بیشتر با من بودن، شبانه روزی با من بودن درباره‌اش صحبت بکنن. و این جنگی که الان داریم ما میکنیم به خاطر اینکه اینا رو عوض بکنیم که از ریشه مملکت جون بگیره. همینه. ببین وقتی ما نباید از سیستم فاسد دنبال کار اصولی باشی، کار تاثیرگذار باشی. همه اینا دردی که الان مردمو به اینجا رسونده. ببین چقدر استعداد و چقدر منابع طبیعی داریم که همینجوری مملکت مونده. وقتی که این ورق برگرده و آدمای درست حسابی بیان سر کار، آدمایی که واقعا از صمیم قلبشون مملکتشون رو دوست دارن، اینا بیان تو پوزیشن، ببین چقدر ما میتونیم رشد بکنیم. ما توی این چند سال 40 اندی ساله همش با امید داریم پیش میریم، چون چیز دیگه ای ندیدیم، چون روز به روز اوضاعمون بدتر شده، فقط امیدواریم. ولی خب این دفعه یه امید دیگه این دفعه دیگه به نظر من راه دیگه ای نداریم، دیگه راهی جلوی پای ما نذاشتن. دیگه ما الان به یه جایی رسیدیم دیگه، میگم نه راه پس داریم نه راه پیش، باید یه کاری رو تمومش بکنیم. چون اگه این کار رو تمومش نکنیم به نظر من باید منتظر عواقب بدی باشیم، بدترش باشیم. مهم اینه که الان هممون به یه اجماع رسیدیم، دنبال یه هدف هستیم. حالا این وسط هم باید حواسمون به یه کسایی باشه که میان این وسط دنبال این هستن که تفرقه ایجاد بکنن، ذهن‌ها رو منحرف بکنن. وارد بازی اینا نباید بشیم به نظر من. و به موقعش هم آقا هر کسی تو هر جایگاهی هستش، با هر طرز فکری، با هر عقیده‌ای میتونه آقا زندگیشو بکنه. و وقتی ما دنبال آزادی باشیم، آزادی بیان باشیم، دموکراسی باشیم، آقا این همه توی این سیستم حل شده است. آقا برای هر چیزی آدم میتونه نظر همه رو بخواد که در رأسش برمیگرده به رأیگیری و انتخابات. امیدوارم که انتخابات بعدی انتخاباتی باشه که مردم واقعا به اون چیزی که دوست دارن رأی بدن. آرزو داریم که رأی بدن به کسی که هیچ ربطی به جمهوری اسلامی نداشته باشه. انشالله. خب علی جان، دلم که نمیاد که این صحبت تموم بشه، ولی در پایان حرفامون دلم میخواد اگه پیامی داری به مردم بفرستی و کلا دوست دارم بدونم که جایگاه خود رو در این خیزش کجا میبینی. دوست دارم از اینجا به تمام هموطنانم که عزیزانشون از دست دادن تسلیت بگم و امیدوارم که تمام مردم ایران با دست به دست هم دادن، با اتحاد بتونن اون هدفی رو که این عزیزان به خاطر جونشون از دست دادن رو به دست بیارن و مطمئن باشن که خونشون پایمال نمیشه. و جایگاه منم که مشخصه. من همیشه حرف مردم بودم، کنار مردم بودم
و هر کاری هم که از دستم بر بیاد برای مردم انجام میدم تا روزی که زنده هستم. امیدوارم که این توان رو داشته باشم که بتونم گوشه‌ای خیلی کوچیک بتونم لطف مردم رو جبران کنم. علی عشق کامل. مخلصی.